این کباب 60 سال پیشه که اون موقع ارزونتر بود، الان گرونتر. جنس همونه. اینجا کباب فقط با نون سنگکه، گوشت تازه. آقا فرهاد این کباب خدمت 60 ساله داره، مزه قدیمو میده. زمانی که بچه بودیم شاگردی میکردیم، کبابی که آب نداشته باشه کباب نیست. ما همیشه گوشت گرم تازه مصرف میکنم، گوشت و پیاز و نمک، اونم پیاز کم. من از سن 10 سالگی اومدم تو کبابی، با نون سنگک میدم، ریحون میدم، سنتی هم. 37 ساله اینجا. آقا فرهاد این کباب خدمت 60 ساله داره. من جنسم تو مدت عمرم که کبابی شدم، بلد شدم کباب درست کنم، همین جنس رو دادم به مردم که مردم ازم راضی باشن، مشتریم بشن. تبلیغ من اینه. اینم کباب منه. میره یخچال. ما همیشه گوشت گرم تازه، گوشت منجمد اضافه مصرف نمی کنیم، فقط گوشت تازه مصرف میکنم. کبابم هم گوشت و پیاز و نمک، اونم پیاز کم. من از سن 10 سالگی اومدم تو کبابی. کباب سیخ 7000 بوده. کار کردم تا سن سربازی رسیدم، انقلاب شد، اومدم تهران، رفتم سربازی. بعد اومدم میدون ولیعصر واسطم کار کردم. اونجا کباب سیخ 15000 بودم، سال 59 تا 62 اونجا بودم. بعد از اون رفتم منیریه امیریه کار کردم 1 سال. بعد ما رفتم خیابون محمد علی جنا، اونجا کباب سیخ 5 تومن بوده. بعد سال 67 هم 67 هم اینجا رو خریدم، کباب میدادم سیخ 14 تومن، که الانم کباب میدم سیخ 80 تومن. کباب خوب باید گوشت گوسفندی، قلبگاه گوسفندی باشه با سردست گوساله، اونم گوشت تازه. پیازم مقدارش خیلی زیاد نباشه. تابستونا پیاز آبشو میگیریم، چون که زمستونا که کباب سبزی گوشت پیاز آبشو نمیگیریم، همینجور داخل چرخ میکنیم و میاریم سیخ میکنیم. قدیما گوشت رو گرم میکردن رو آتیش، وقتی چرخ میگن نیم گرمش میکردن، پیاز میزدن. ولی الان قاطی میکنن و چرخ میکنن، دیگه رو آتیش گرم نمیکنن. این سبک الان. قدیم گوشت چرخ میکردن، نیم گرمش میکردن، بعد کباب پیاز میزدن. اون برای زور بود، شبم برای شب، چون که وقتی گرم میکنه نباید بمونه زیاد. کباب نیم پزه توی یخچال خراب میشه. کباب با نون سنگک میدم، ریحون میدم، چون که من برنج نمیپزم. سنتی هم 37 ساله اینجام. اینجا سال 37 سال پیش 1,5 میلیون خریدم. یه 20 سال شاگرد داشتم، الان 15 سال خودم تنها کار میکنم. حلیم من ماه رمضان میپزم، چون که گرونه. من گوسفندی تازه میریزم. یه 2 سال یه ماه رمضان، ولی زمستونام داشتم، یه زمستونا رو تعطیل کردم. فرهاد جون کباب اول که نیم پز شد مثل قدیم آبشو میگیری. کبابی که آب نداشته باشه، گوشت گوسفندی نباشه، روغن نداره. این کباب میشه کباب سنتی قدیمی. آقا فرهاد کباب فقط با سنگک میدیم، اینم کبابشه، گوشت تازه، سماق هم میزنیم، ریحون هم بهشون میدیم. آقا فرهاد اینجا کباب فقط با نون سنگکه. کباب میکشیم، نگاه کن آب کباب ببین. اینم از سماقمون، سماق اصل. اینم سماق. اینم گوجهش، گوجه درجه 1. این کباب مزه قدیمو میده. زمانی که بچه بودیم شاگردی میکردیم، ما اینجا جنسمون رو جنس مرغوب مصرف میکنیم. هر موقع جنس گرون بخریم گرون میدیم، ولی جنسمون رو نامرغوبش نمیکنیم. اینم ریحون، ما زمستون هم ریحون داریم. اینم ریحونش. خدمتش قابل نداره بابا. بسم الله. این جوجه، اینم بال، اینم کباب. به این صورت. زمان قدیم که ما شاگردی میکردیم، گوشت رو چرخ میکردن با چرخ ریز توی ظرفای مسی رو آتیش نیم گرمش میکردن، بعد میزدن خنک میشد، بهش پیاز و تخم مرغ و زعفرون و
نمکشو میزدم سیخ میکردن، ظهر اندازه ظهر، شب اندازه شب، اضافه سیخ نمیکنن که خراب بشه. 10 سال پیش چون که ما بچه جاسمیم، همه کبابیان، ما اومدیم شغل کبابی دیگه. پدرم گفت برو کبابی کار کن. اینم آب کباب. من برادرم هم کبابی بوده، یکی برادرم هم کبابیه، شغلمون کلا کبابی هممون. اینم دوباره میره رو آتش. ما سعی کردیم جنسمون رو مغازه برای خودمون نامرغوبش نکنیم که مشتریمون قطع نشه و کبابمون هم همیشه جنس تازه. جوجه و بالمون هم فقط زعفرون، رنگ غذا اینا مصرف نمی‌کنم من. سعی کردیم مشتریمون که میاد مغازه راضی باشه از اینجا میره بیرون. عطایی نداشتیم. بله من قبلا حلبی سازی، سوهانی همه رو کار کردم. بعد پدرم گفت برو کبابی، حقوقش بیشتر. رفتیم کبابی که کل پدرمونم قدیم کبابی بوده، بعد اون شغل رو ول کرد و رفت تو کار بنایی دیگه. کلا نسل ما همه کبابیه. نه کباب کاوه، خیابون خوش، کبابی کاوه. کباب 60 سال پیشه که اون موقع ارزونتر بوده، الان گرونتره. جنس همونه. اینجا هر کی یه بار بیاد همیشه مشتریه، جایی نمیره. من مشتری از سعادت آباد دارم، از اکباتان دارم. مشتری 37 سال پیش که اینجا کباب خریده، مسیرش اینجا بیفته یا تعداد بخواد زنگ میزنه براش میپزم. ایده که میگه من تجربهش کردم. یکی از همکارام هستش، خوشون بچه بیتون بهمن و اینا، بهش میگفتم من فقط بریم محله ما غذا بخوریم. گفتم بهش یه روز بیا بریم محله ما پیش عمو رضا. از اون روزی که اومده فقط میگه که بریم پیش عمو رضا، یعنی حرف نداره، یه دونه دیگه ما رو دوست دارن دیگه. ما هم سعی میکنیم یه کاری بکنیم مردم راضی باشن. زیاد دنبال، چون که مغازه برای خودمون سود زیاد نیستیم. به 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 دمش اونم بزن تا جوجت هم آماده بشه بهت بدم. اینم جوجه کبابش، زعفرونشو که 110 میلیون خریدم. بفهم واقعا خریدم دیگه. دیگه دروغ نمیگم که خریدم، واقعا خریدم. این کباب برای آقا، اینم برای آقا. اینم کباب، اینم گوجه. گوجه بزرگ بذارم براش. اینم گوجه. ظرفش هم بذاریم آبشو بگیرم. اقلا نون یه دونه عزیزم. نون کباب چند تا؟ 3 تا گفت. امجه میخوری؟ چشم. اینم نون چیز من. اینم نون سنگک. کباب فقط باید با سنگک باشه. با لواش و تافدون و بربری مزه نمیده، فقط با سنگک. یه خاطره میگم، از کوچیکیم تو کبابی کار میکردم. حداقل سال فکر کنم دوم سوم بود که کبابی بودم. یه استاد داشتیم خدا رحمتش کنه، این به کارگر نفری 2 تا کباب میداد. کارگر بزرگی بر منم 2 تا کباب گذاشت با گوجه. اوستا اومد روش بعد گفت چرا 2 تا کباب تو میخوری؟ گفتم اینا گذاشتم. گفت اگه گوجه میخوای بخوری باید یه سیخ کباب بخوری، 2 تا نمیشه. خود میگم خدا واقعیت میگم دیگه. من چیزی که برام دور اتفاق افتاده اون موقع. اینم کباب، اینم روغن کباب. اینم روغن این کباب. اینو بگم که من میدون ولیعصرم کار کردم. اونجا هم دوستامون به رحمت خدا رفت. خیلی ما رو دوست داشت، خیلی قبولمون داشت، خیلی بهمون کمک کرد. همیشه هم دعاگوش هستیم. اینم یه گوجه برای 4 تا کباب. اینم برای کباب 4 تا.
کبابی که آب نداشته باشه کباب نیست. کبابی که میذارن تو کره میمالن روزون کباب نیست. کباب باید خودش روغن داشته باشه، یعنی گوشت گوسفندی باشه که روغن داشته باشه، نباشه اصلا کباب به حساب نمیاد. آقا فرهاد اینم کباب آبدار شما، خدمت شما. یه لقمه بگیرم، بالاخره یه امتحانی بکن دیگه، ببین چه جوره. این خدمت شما. آقا فرهاد اینم تابلومون، خیابون خوش، بالاتر از بوستان، پلاک 710 کبابی کاوه. اینم کباب ما، اینم روغنش. یه لقمه بگیرم برات، ببین چه حالی میده بهت. اینم کبابت، بفرما. اینم یه لقمه مشتی خدمت شما، نوش جونت.